دوستان سلام، خیلی خوش اومدید به کانال AI with Code. این پنجمین جلسه از دوره آموزش 0 تا 100 پایتون برای هوش مصنوعی هستش و تو این جلسه قصد داریم که راجع به حلقه ها یا حالا لوپ ها در پایتون صحبت کنیم. خب ابتدا یک تعریفی از حلقه ها داشته باشیم و ببینیم که کاربرد این حلقه ها به چه صورتی هستش. ببینید توی کدنویسی گاهی اوقات لازم هستش که یک سری از دستورات و کدهایی رو که می‌نویسیم بیایم و تکرار کنیم. حالا اینجا هستش که به سراغ مفهوم حلقه ها میریم و از این حلقه ها توی اون کدنویسیمون استفاده میکنیم. پس من زمانی از حلقه ها استفاده میکنم که میخوام بیام یک سری از کدها و دستوراتی که نوشتم رو تکرار کنم. خب وارد اسلاید ها بشیم. خب اینجا یک حالا توضیح راجع به حلقه ها نوشته شده و حالا گفته که حلقه ها برای اجرای مکرر مجموعه‌ای از دستورات مورد استفاده قرار میگیرن. حالا همین چیزی بود که توی اسلاید قبل بهش اشاره کردم. توی پایتون حلقه ها رو به دو دسته کلی تقسیم میکنن. یکی حلقه های فور هستش و یکی هم حلقه های وایل. این دوتا حلقه تقریبا کاربرد مشابهی دارن و هدف هر دوتاشون اینه که بیان یک سری کدها و دستورات رو تکرار کنن. اما خب یک سری تفاوت‌ها هم با هم دیگه دارن که اونها رو از هم متمایز میکنه. حالا توی اسلاید بعدی تفاوت‌های اونها رو می‌بینیم. خب ببینید حلقه فور رو شما زمانی استفاده میکنید که تعداد تکرارهاتون مشخص باشه. یعنی چی؟ فرض کنید من میخوام بیام یه کدی بنویسم که مثلا کلمه AI with code رو 10 مرتبه بیاد پرینت بگیره. یعنی هی اینو تکرار کنه و پرینت بگیره. خب الان اینجا چون که تعداد تکرارهای من مشخص هستش و 10 مرتبه هستش، من باید بیام و از این حلقه فور استفاده کنم. خب حالا حلقه وایل به چه صورتی هستش؟ ببینید حلقه وایل رو ما زمانی استفاده میکنیم که تعداد تکرارهامون بر اساس یک شرطی مشخص بشه و تا زمانی که اون شرط صحیح هستش و درست هستش حلقه ما ادامه پیدا کنه و هی تکرار بشه. خب یه مثالی رو من بزنم که حالا اینو بهتر متوجه بشید. فرض کنید که شما میخواید بیاید یک کدی بنویسید که تا زمانی که اعداد ما کوچیکتر هستن از 100 بیاد اعداد رو برای ما پرینت بگیره. پس ببینید شما دارید یک شرطی میذارید، میگید تا زمانی که اعداد کوچیکتر هستن از 100. یعنی یک شرطی رو اینجا قرار دادید و گفتید تا زمانی که اینا کوچیکترن از 100 بیا مثلا اعداد رو برای ما پرینت بگیر. پس حلقه وایل تعداد تکرارش وابسته میشه به یک شرط. تا زمانی که اون شرط صحیح باشه اون حلقه هی ادامه پیدا میکنه. خب این هم از تفاوت حلقه‌های فور و وایل. حالا واسه اینکه این تفاوت رو یکم بهتر متوجه بشید من یه مثالی زدم که حالا خیلی مثال ملموسی هستش و حتما حالا با اون مواجه شدید قبلا. حالا بریم سراغ اون مثال. ببینید فرض کنید که شما حالا یک آزمونی دارید و میخواید بیاید واسه اون آزمون حالا یک کتابی رو مطالعه کنید. حالا دو تا رویکرد مختلف میتونید واسه این داشته باشید. یکی این که ممکنه که شما حالا شناخت خوبی روی حالا توانایی خودتون داشته باشید و بگید که مثلا من اگر که این کتاب رو فرضاً 3 مرتبه کامل بیام بخونم میتونم برم توی آزمون حالا موفق بشم و نمره خوبی بگیرم. پس ببین تعداد تکرارهای خوندن کتاب رو مشخص میکنید. یعنی میگید 3 بار من میخوام بیام این کتاب رو بخونم. خب اینجا چون که تعداد تکرارها مشخص هستش ما میتونیم بیایم از حلقه فور استفاده کنیم و مثلا بنویسیم فور حالا تعداد تکرارها که حالا 3 مرتبه هستش، حالا برای 3 مرتبه چیکار کن؟ بیا این کتاب رو حالا مطالعه کن. حالا این ساختاری که اینجا نوشتیم حالا خیلی ساختار درستی نیستش. توی کدنویسی که حالا ساختار حلقه فور رو بررسی کنیم حالا اونجا بیشتر راجع بهش صحبت می‌کنیم، ولی اینجا فعلا یک حالا شبه کد داریم که میخواد برای شما یه جورایی این تفاوت حلقه فور و حلقه وایل رو مشخص کنه. خب پس یه روش اینه که شما بیاید از فور استفاده کنید و بگید که مثلا فور 3 مرتبه بیا حالا این کتاب رو مطالعه کن. حالا رویکرد دوم چیه؟ اینه که شما قبل از این که حالا
اون آزمون اصلی رو بخواید شرکت کنید، بیاید یک سری حالا آزمون‌های آزمایشی شرکت کنید و مثلا نمره اون آزمون‌های آزمایشی رو دریافت کنید و اگر که اون نمره کمتر بود از 18 دوباره برید کتاب رو مطالعه کنید. مثلا من یک بار کتاب رو مطالعه میکنم و بعد میام حالا توی اون آزمون آزمایشی شرکت میکنم. اگر که نمرم کمتر بود از 18 دوباره میرم کتاب رو مطالعه میکنم و به همین صورت دوباره میرم آزمون میدم. اگر که باز نمرم کمتر بود از 18 پس دوباره باز میام کتاب رو مطالعه میکنم. یعنی ببینید اینجا اومدیم یک شرطی گذاشتیم، گفتیم تا زمانی که، یعنی وایل، تا زمانی که نمره ما از 18 کمتر هستش شما باز بیا و کتاب رو مطالعه کن. پس ببینید این دو تا رویکرد مختلف هستش که حالا ما برای تعداد تکرارهای خوندن این کتاب میتونیم داشته باشیم. خب تا اینجای کار یک درک کلی از حلقه‌های فور و وایل پیدا کردیم. بریم و وارد محیط کدنویسی بشیم و حالا توی گوگل کلاب ادامه بحثمون رو داشته باشیم. بریم وارد بخش اول بشیم و این حلقه فور رو ببینیم که ساختارش به چه صورت هستش. خب من اول حالا اینو بزنم کانکت شه. خب ببینید شما اگر که بخواید یک حلقه فور بنویسید، ساختار کلی اون به این صورت هستش که ابتدا یک حالا کلمه فور مینویسید، بعد باید بیایید اسم اون متغیری که حالا مد نظرتون هستش رو بنویسید. پس بعد فور من اسم متغیرم رو مینویسم، بعد باید بیایید کلمه این رو بنویسید و بعدش میایید حالا یک دنباله ای از حالا اعداد یا دنباله ای از فرضاً حالا متن و استرینگ و اینا فرقی نمیکنه، یک دنباله ای رو بعدش باید بنویسید. حالا جلوتر اینا رو توضیح میدم. خب بعدش دو نقطه میذارید و میایید خط پایین، حالا خودش هم یک فاصله ای رو اینجا ایجاد میکنه و وقتی اومدید خط پایین باید اون دستورات یا کدهایی که میخواید تکرار بشن رو بنویسید. پس توی خط پایین دستوراتی که باید تکرار شوند اینا رو در واقع میایید و مینویسید این خط پایین. خب این ساختار کلی حلقه فور هستش. حالا بیایم یک چند تا نمونه و مثال رو با هم دیگه ببینیم. خب قبل اینکه حالا من وارد مثال ها بشم، یک دستوری هم توی پایتون هستش که حالا خیلی مرتبط هستش با این حلقه فور، اینجا لازم هستش که اونم گفته بشه. ببینید ما یک دستوری داریم به اسم رنج که حالا کاری که این رنج برای ما انجام میده این هستش که میاد و یک بازه ای از اعداد رو به ما تحویل میده. مثلا اگه من بنویسم رنج 10، این میاد یک بازه ای از اعداد بین عدد 0 تا 9 رو به من تحویل میده. دقت کنید که خود عدد 10 جزء این در واقع رنج ما نیست. حالا اگه بخوام اینا رو ببینم، حالا وقتی اینو در واقع اجرا میکنیم اعداد رو نمایش نمیده، اما اگه یک لیست بیایم و پشت این بنویسیم اون موقع در واقع اینا رو به ما نشون میده. خب الان میبینید که این اعدادی که این واسه ما ساخته بین 0 هستن تا عدد 9 و خود عدد 10 شامل این نمیشه. خب پس تا اینجای کار با دستور رنج آشنا شدیم. ببین توی رنج ما حتی میتونیم ابتدا و انتهای بازه رو هم بیایم و مشخص کنیم. مثلا من بگم رنج مثلا یک سری اعداد میخوام، دنباله از اعداد میخوام، مثلا یک بازه بین عدد فرضاً 10 تا عدد مثلا 20. حالا اگه من میخوام تا دقیقاً خود 20 باشه، اینجا باید 21 رو بنویسم که دقیقاً حالا تا 20 رو به من بده. حالا اینو من یه لیست پشتش بنویسم که شما این رو بتونید ببینید که چه اعدادی هست. خب می‌بینیم که حالا اعداد بین 10 تا 20 رو اینجا ما نشون داد. یه نکته دیگه هم که هست، حتی شما میتونید گام رو هم مشخص کنید، یعنی بگید که چند تا این عدد زیاد بشه. الان خب یه دونه داره میره بالا، ولی اگر من مثلا بیام اینجا یه عدد دیگه بنویسم، فرضاً 2 رو اینجا بنویسم، الان گام من 2 میشه، در واقع این استپ ما 2 میشه و به جای اینکه یه دونه زیاد شه، میبینید که اینجا در واقع این بازه ما دو تا افزایش پیدا میکنه.
خب پس تا اینجای کار با دستور رنج آشنا شدیم. حالا چون این دستور توی در واقع این حلقه ها خیلی کاربرد داره، اینو باید حتما میگفت. خب بیایم شروع کنیم یک مثال ساده از این حلقه فور بزنیم. ببینید فرض کنید من میخوام بیام اعداد مثلا بین مثلا همون 0 تا 9 رو بیام و پرینت کنم با حلقه فور. خب می‌نویسم فور، بعد اسم متغیرم رو میذارم مثلا x، فرق نمیکنه چه میدونم آیتم، نامبر، هر چیزی میتونید اینجا بنویسید. مثلا من نوشتم for i این رنج، میخوام از بازه اعداد از اون رنج استفاده کنم. for i این رنج مثلا 10. خب چیکار کن؟ بیا واسه این اعداد توی این رنج پرینت کن i رو. خب الان این چه کار میکنه؟ بذارید اول من اینو توضیح بدم. ببینید این ابتدای کار میاد یه دونه از این آی ها، یه دونه از این آیتمای توی این رنج رو ور میداره. مثلا اول 0 رو ور میداره و بعد اینو پرینت میکنه. بعد تو مرحله بعد دوباره برمیگرده به اینجا و یه دونه آیتم دیگه، یه دونه المنت دیگه ور میداره. مثلا 1 رو ور میداره، بعد دوباره میاد خط پایین اینو پرینت میکنه. بعد دوباره میاد بالا یه دونه آی دیگه ور میداره، مثلا 2 رو ور میداره، دوباره میاد پایین و اینو پرینت میکنه و همینجوری اینو ادامه میده تا حالا برسه به عدد 9 و عدد 9 رو هم برای ما پرینت کنه. پس نحوه کار یک حلقه به این صورت هستش که تکرار میشه. خب الان اینجا میبینید که اعداد بین 0 تا 9 رو اومد و برای ما پرینت کرد. این نحوه نمایش اینا رو هم شما میتونید تغییر بدید. ببین الان هر عددی رو پرینت میکنه، بعدش یه اینتر میزنه میاد خط پایین. شما میتونید اینجا با کلمه end بیایید و اینو تغییرش بدید. مثلا من میگم که به جای اینکه اینتر بزنی بیا یه دونه فاصله بذار. الان ببینید الان اینو من اجرا کنم، میبینید که یه دونه بین اینا فاصله گذاشت. حالا اگه مثلا اینجا اینو 2 تا اسپیس بذارم، میبینید که الان 2 تا فاصله برای ما گذاشت. خب پس تا اینجا کار با حلقه فور یه مقدار آشنا شدیم. ببینید که یه نکته خیلی مهمی هستش که حالا بچه‌ها معمولاً اینو خیلی خوب متوجه نمیشن، اینه که ما حتما نباید از این متغیر مثلا آی که اینجا تعریف کردیم بیایم استفاده کنیم. ببینید گاهی اوقات این آیی که مثلا اینجا نوشتیم، این متغیری که اینجا نوشتیم، نقش یه شمارنده رو واسه ما بازی میکنه و هیچ استفاده‌ای توی مثلا این کد پایینمون نمیشه. حالا توی این چیزی که اینجا نوشتیم که استفاده شد، بعد اون آی رو پرینت کردیم، ولی گاهی اوقات اصلا هیچ استفاده‌ای نداره و فقط به عنوان شمارنده در واقع استفاده میشه. ببینید مثلا من میخوام فرضاً کلمه AI with code رو 5 مرتبه پرینت کنم. میام می‌نویسم for i این رنج 5. بیا چیکار کن؟ بیا پرینت کن کلمه حالا AI with code رو. الان ببینید اینو اگر اجرا کنیم 5 مرتبه این اجرا میشه، اصلا هیچ ربطی هم به اون آی نداشت. در واقع چه اتفاقی میفته؟ اول میاد اون حالا یه دونه آی توی حالا رنج 0 تا 4 رو میاد میگیره، مثلا 0 رو میگیره، بعد میاد خط پایین خب اینو پرینت میکنه، بعد دوباره برمیگرده یه آی دیگه میگیره، مثلا 1 رو میگیره، دوباره میاد خط پایین AI بیت کد رو پرینت میگیره. پس این آی در واقع یه جورایی میشه انگار حالت شمارنده و باعث میشه که این حلقه هی تکرار بشه و خودش هیچ نقشی توی حالا این چیزی که اینجا نوشتیم نداره. ما اینجا فقط داریم AI بیت کد رو پرینت میکنیم. خب پس این دو تا حالت رو حالا بررسی کنید و خودتون یکم بیشتر روی این فکر کنید. خب یه نکته دیگه ای که هست اینه که ما حلقه ها رو روی متن و استرینگ هم میتونیم بزنیم. یعنی چی؟ فرض کنید مثلا من همین AI with code رو میتونم بیام روش یه حلقه بزنم. اون وقت چه اتفاقی میفته؟ ببینید بنویسم مثلا for i این حالا مثلا کلمه AI with code. خب و مثلا بگم حالا بیا پرینت کن آی رو. ببینید الان کاری که این کد انجام میده این هستش که بیاد توی هر مرحله یه دونه از کاراکترها یا حروف این کلمه رو بگیره، مثلا اول A رو بگیره،
و بعد بیاد اون رو پرینت کنه. بعد دوباره برمیگرده کلمه مثلا آی رو میگیره، حرف آی رو میگیره و اون رو پرینت میکنه. دوباره برمیگرده بالا دبلیو رو میگیره، میاد پایین در واقع پرینتش میکنه. بعد دوباره به همین صورت تا حالا آخر این در واقع کلمه برسه. الان من اینو اگر اجرا کنم، خب میبینید که حالا کلمه AI بیت کد برای ما پرینت در واقع پرینت گرفت و میتونم حالا اون اندش رو هم تغییر بدم و مثلا اسپیس بزنم. خب بیایم سراغ حالا لوپ ها و کندیشنال استیتمنت ها. ما این گزاره های شرطی رو جلسه قبل راجبشون صحبت کردیم، همون ایف و الس و الیف و اینا بودن. گاهی اوقات میان حلقه ها رو با گزاره های شرطی ترکیب میکنن. حالا من واسه اینکه این یکم بهتر روشن شه میخوام یه مثالی واسه شما بزنم. فرض کنید که ما میخوایم یک در واقع کدی بنویسیم که این کد برای ما حروف صدادار توی یک متن رو مشخص کنه. حالا ما 5 تا حرف صدادار توی انگلیسی داشتیم، میخوایم مثلا یه متنی که بهش در واقع به اون میدیم، به این کدمون میدیم، به ما بگه که مثلا حروف صدادار کدومان و اونا رو به ما نشون بده. خب فرض کنید که حالا مثلا من یه تکستی دارم، مثلا تکست من حالا فرضاً این باشه، فرضاً please حالا subscribe. خب مثلا فرض کنید این تکست رو ما داریم please subscribe AI Bitcode channel. بعد حالا میخوایم بیایم حروف در واقع کدی بنویسیم که بیاد و یه دونه این حرفا رو بررسی کنه و به ما بگه کدوم‌ها صدادار هست. ببخشید. خب من اول میام و حروف صدادار رو مشخص میکنم، یعنی حالا اون حروف صداداری که داریم یا واولز رو مشخص کنیم. خب حروف صدادار ما چیا بودن؟ یکی آ بود، یکی آی بود، ای و او و حالا یو. 5 تا حرف در واقع حروف صدادار است. حالا چطوری میتونیم اینا رو بیایم توی این متن تشخیص بدیم؟ من میتونم بیام اینجوری بنویسم، بگم حالا فور مثلا آی، یا حالا کاراکتر اینو بذاریم برای کاراکترهای توی مثلا این تکست. خب بیا چیکار کن، اگر که این کاراکتر داخل این حروف صدادار بود، یعنی اگر این کاراکتر این حالا توی این حروف صدادار بود، اون موقع بیا چیکار کن، بیا مثلا پرینت کن، حالا بذارید با اف استرینگ بنویسمش، فرضاً بیا پرینت کن که مثلا واول فاوند و مثلا اون حرفش هم به من نشون بده، اون کاراکترش هم به من نشون بده. خب اینو اگر من پرینت بگیرم ببین چه اتفاقی میفته. الان مثلا از اینجا شروع میکنه، اول میاد سراغ حالا این کلمات یه دونه سراغ این حروف و اول مثلا میرسه به ای. خب میگه ای در واقع یه حرف صدا داره. بعد میرسه به آ، ببین اینجا آ رو هم به ما نشون داده. بعد دوباره میاد اینجا میرسه به ای، بعد اینجا میاد میرسه به یو که حالا اینجا میبینیم و الی آخر دیگه، اینو تا آخر ادامه میده. خب پس اینجوری تونستیم حروف صدادار رو بیایم و توی یک حالا متن تشخیص بدیم. میبینید که الان هم حلقه فور رو داریم و هم حالا اون گزاره‌های شرطی که حالا مثلا ایف هستش رو اینجا داریم. خب البته اینجا یک اشکالی هم میشه به کد گرفت، اینه که حروف بزرگ رو مثلا اینجا الان این A و I هم الان صدا دارن ولی اینا رو تشخیص ندادم. خب بهتر هستش که حالا چون که ما فقط اینجا حروف کوچیک رو در نظر گرفتیم، بهتر ما بیایم اینا رو اول کوچیک کنیم و بعد بگیم که آیا داخل این هستن یا نه. پس من اینجا قبل این حالا اینجا بعد این در واقع کاراکتر میتونم یه دستور لوور در واقع بزنم که حالا اینا رو کوچیک کنه و بعد ببینه که آیا داخل این هستن یا نه. الان اگر اینو اجرا کنم فکر کنم میگه آره الان درست. ببینید
الان هم حرف A رو و هم حرف I رو هم اینجا به ما نشون داد. حالا شما به عنوان تمرین میتونید بیایید در واقع یه برنامه بنویسید که حالا به جای اینکه این حروف صدادار رو بیاد پرینت کنه، بیاد این حروف رو بشماره و مثلا بگه یه متن مثلا چند تا حرف صدادار داره. اینو به عنوان یه تمرین انجام بدید. خیلی هم ساده است. شما باید بیایید و یه حالا شمارنده یا کانتری رو در نظر بگیرید که حالا اولش 0 هستش. بعد اینجا به جای اینکه پرینت کنه این حروف رو چیکار میکنه؟ میاد یه دونه، وقتی که حالا پیدا کرد یه دونه حرف صدادار رو، میاد در واقع یه دونه به این شمارنده ما اضافه میکنه. یعنی میتونید اینجوری بنویسید کانتر به علاوه مساوی 1. الان اینجوری توی هر بار که ببخشید یک حرف صدادار در واقع پیدا میشه، میاد و یه دونه به این کانتر یا شمارنده من اضافه میشه. حالا این رو هم به عنوان تمرین خودتون انجام بدید. حالا شما بیایید هم حروف در واقع صدادار رو پیدا کنید و هم حالا حروف بی صدا رو، یعنی هم صامت ها و هم مصوت ها رو پیدا کنید، تعدادشون رو بشمارید و یه برنامه بنویسید که تعداد صامت و مصوت رو در واقع به ما بده. خب اینم از این بخش. پس یه تمرین هم دارید، اینو میتونید توی کامنت ها واسه من بنویسید، من حالا چک میکنم و حالا یک فیدبک هم بهتون میدم. خب بیایم سراغ حلقه های تو در تو. ما گاهی اوقات حلقه هامون خیلی تو در تو میشن و جوری نیست که یه دونه حلقه داشته باشیم. یه مثالی ازش بزنیم. ببینید فرض کنید من میخوام بیام جدول ضرب رو، حالا جدول ضرب 1 تا 10 رو توی پایتون بیام و پیاده سازی کنم. خب ما برای جدول ضرب چیکار میتونیم کنیم؟ اینجوری باید کار کنیم که بگیم هر بار بیاد مثلا یه عدد رو در نظر بگیره، فرضاً 1 رو در نظر بگیره و این 1 رو مثلا بیاد توی همه اعداد حالا 1 تا 10 ضرب کنه. مثلا 1 ضرب در 1، 1 ضرب در 2، 1 ضرب در 3، 1 ضرب در 4، همین رو تا آخر بره تا این تموم شه. وقتی این تموم شد حالا بیاد مثلا سراغ عدد 2. بعد 2 رو هم به همین صورت، یعنی 2 ضرب در 1، 2 ضرب در 2، 2 ضرب در 3 و به همین صورت این رو هم دوباره بره تا بیاد برسه به 10 و حالا 10 رو هم به پایان برسونه. پس ببینید من 2 تا در واقع حلقه نیاز دارم. یه حلقه فور نیاز داریم. ببینید به این صورت بنویسیم مثلا for i این رنج فرضاً 1 تا حالا 11. بعد یه دونه حلقه فور دیگه هم نیاز دارم دیگه. ما می‌خوایم 2 تا عدد در واقع تو هم ضرب کنیم. یه دونه هم فور مثلا j این رنج اینم باز 1 تا 11. خب الان ببینید اینجا حالا چه اتفاقی میفته. اول میاد اینجا یه دونه عدد رو در نظر میگیره توی رنج 1 تا 11، اون مثلا 1 رو در نظر میگیره. حالا اینجا هم میاد یه دونه دیگه عدد در نظر میگیره واسه j. مثلا اول 1 رو در نظر میگیره. خب 1 رو از این i در نظر گرفت، 1 رو هم از j در نظر گرفت. حالا بعد بیاد ضرب کنه اینا رو تو هم دیگه. پس من یه پرینت بنویسم. خب حالا از اف استرینگ هم استفاده کنیم و بگیم که بیا آی رو ضرب در جی کن. خب و حالا به جای اینکه این ترم بزنه خوبه که بگم در واقع بیاد و یک فاصله انتهاش بذار. خب حالا ببینید 1 رو فرض کنید از این بالا گرفت، بعد میاد اینجا جی رو هم حالا 1 در نظر میگیره، بعد 1 ضرب در 1 میشه. بعد دوباره ببینید حلقه J که تموم نشده دیگه، این فوری که اینجا داریم باید بیاد 2 رو در نظر بگیره. 1 رو از این I در نظر گرفته و 2 رو هم از J، 1 ضرب در 2 میشه. بعد باز این حلقه فور J تموم نشده، باید 3 رو در نظر بگیره. خب 1 رو از بالا داریم، از I داریم، J رو هم 3 در نظر میگیره، 1 ضرب در 3 میشه و همینجوری تا J برسه به در واقع 10. وقتی که رسید به 10 بعد دیگه در واقع 1 ضرب در 10 میشه. بعد حالا دوباره میاد این در واقع این فور تموم میشه یه بار، بعد دوباره میاد ابتدای این حلقه. حالا 1 رو ما یه بار واسه آی در نظر گرفتیم، حالا میریم سراغ 2.
2 رو در نظر میگیره، حالا میاد تو این حلقه پایینی. خب یه بار 2 ضرب در 1 میشه، بعد حالا این پرینت انجام میشه، این ضرب انجام میشه، بعد دوباره برمیگرده، حالا J رو هم 2 در نظر میگیره، بعد دوباره این پرینت و به همین صورت تا واسه 2 هم در واقع بیایم بعد از 2 ضرب در 1 شروع کنیم تا برسیم به 2 ضرب در 2. بعد دوباره میاد این آی بالایی رو 3 در نظر میگیره و اینو همینجوری ادامه میده تا این در واقع ساخته بشه. خب همین رو اگه من الان پرینت بگیرم ببین چه اتفاقی میفته. خب ببینید الان این چیزی که تا اینجا داریم در واقع جدول ضرب 1 هستش. بعد از اینجا می‌بینیم که جدول ضرب 2 رو داریم تا اینجا. بعد از این 3 تا حالا 30 در واقع جدول ضرب 3 هستش. برای اینکه حالا اینا زیر هم بیان بهتره که من بگم هر وقت حالا این حلقه فرجه تموم شد، یه بار که تموم شد، قبل اینکه حالا دوباره بری یک در واقع آیه جدید در نظر بگیری، بیا خط پایین یه دونه اینتر در واقع بزن. الان ببینید چجوری شد. خب الان می‌بینیم که اینجا مثلا ما جدول ضرب 1 رو داریم، اینجا جدول ضرب 2 رو داریم، اینجا جدول ضرب 3 رو داریم و به همین صورت. حالا یکم این ظاهرش هم میشه مرتب‌تر کرد. مثلا اگه ما واسه هر کاراکتری بیایم فرضاً 4 واحد خونه در نظر بگیریم. ببینید چیزی که اینجا نوشتم، یعنی 2 نقطه 4 که زدم یعنی چی؟ یعنی این آی رو ضرب در جی که کردی، بعد واسهش 4 تا خونه، 4 تا در واقع فاصله بیا در نظر بگیر. ببینید خب الان خیلی مرتب‌تر و قشنگ‌تر شد. این چیکار کرد این دستور؟ ببین واسه هر خونه‌ای در واقع 4 تا فاصله در نظر گرفت. حالا ببین این یک کاراکتر، 2 کاراکتر، 3 4 و 5. چرا 5 تا شد؟ چون اینجا هم یه فاصله ما اینجا داریم دیگه. اینجا هم یه دونه فاصله زد. خب پس الان جدول ضرب رو هم اومدیم و با هم دیگه اجرا کردیم. خب دوستان، حالا به خاطر اینکه تایم این ویدیو خیلی طولانی نشه، من تصمیم گرفتم که این ویدیو رو حالا همینجا متوقف کنم و حالا حلقه وایل رو توی یک ویدیو جداگونه و حالا توی جلسه بعد اون رو ارائه کنم. اگر که از این ویدیو راضی بودید و این مطالب واسهتون مفید بوده، ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنید و کانال رو هم سابسکرایب کنید. خیلی ممنون که تا آخر این ویدیو با ما همراه بودید. خسته نباشید. خدا نگهدار.